اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. از زن من وقتی که انسان در نزدیک مرگ میرسه، یعنی جان کندن، اما وقتی جان کندن چی میشه، مطابق روایاتی است که از سر پای انسان، انگشتای انسان، روح از بدن خارج شده شروع میشه تا که قفسه سینه که مایه، یعنی سینه انسان که مایه. و این جان کندن برای بعض انسان ها بسیار آسان و بسیار خوب، بعض انسان ها متوجه نمیشه که روحش از بدن چی جدا شد، لیکن برای بعضی از انسان ها بسیار سخت و بسیار سخت است که اونجا امام صادق علیه السلام فرموده که یک مرده که در او، یک فردی که در او جان میکنه و جان کندن چی وقت شده و در سختی روحش از بدن چی در او جدا میشه، اونجا سوره صافات که است بخوانین. وقتی که ما روایات تو و بزرگان میشنوی، این روح انسان که از بدن خارج میشه، خب دو مرحله داره. گفتم یکشی از انگشت انسان شروع میشه تا از سینه انسان، و از سینه انسان تا از سر انسان روح بر میشه، از جسم انسان خارج میشه. چرا این دو مرحله هسته؟ از انگشتای انسان که شروع میشه تا سینه انسان که میرسه، روح آسته آسته که در او بر میشه و تعلق هنوز در سر شیمنده و جسم شیمنده، گردنش که است که منده، اینجا هنوزم وقت توبه هست، انسان میتونه توبه کنه و چشم بصیرت چی باز نمیشه، پس پرده و حقایق عالم برزخ را این مشاهده نمیتونه. لیکن همی که از گردن شروع شد طرف سرشی رسید دیگه، اونجی چشم مادی بسته میشه، چشم اخروی و چشم برزخی که است باز میشه دیگه. اینجا دیگه توبه جایشی نیست. در قرآن هم ما میگن که فرعون میگه آمنت برب موسی، وقتی که بهش عذاب نازل شد و آخری لمحات بود میخواست بین بره، گفت ما ایمان آوردم به خدای موسی، لیکن اونجا خداوند متعال دیگه توبه زور قبول نکرد. گفت الان که است تو ایمان میری، الان وقتی ایمان آوردو نیست. در من قرآن هم امیر میگه که انسان وقتی که در آخری لمحات میرسه و بدن، روح از بدن چی فول خارج شده، یعنی در روی از جسم چی در رو خارج میشه، در سرش که است رسیده، بسیاری از چیزها را و حقایق را که در دنیا بوده وی مشاهده مونه و از بعد آقا دیگه جای توبه نمونه. خداوند متعال شما توفیق بده که قبل از اینکه روحی از بدن از خارج میشه، مو توبه کنی و صحیح معنات به طرف خدا بایی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.